وطن دا جنت جنت دا جنت جنت. بسم الله الرحمن الرحیم. 24 اسد واقعا یک روز مبارک است. 24 اسد روز استقلال واقعی افغانستان عزیز است. ما به الله متعال باور داریم، چنانچه که ما را در راستای جهاد و مبارزه و مقاومت در برابر اشغال ننگین آمریکایی ها و استعمار جهان غرب پیروز و کامیاب کرد. در بخش استحکام نظام اسلامی، در بخش تطبیق احکام الهی و در بخش خدمتگزاری به ملت و مردم مظلوم افغانستان نیز یاری خواهد نمود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وطن دا جنت جنت دا جنت جنت.